امروز میخوایم یه موضوع جذاب رو بررسی کنیم. چطور آسپرین میتونه به باز کردن رگهامون کمک کنه؟ بیماری‌های قلبی عروقی اول لیستن. شاید شنیدید که آسپرین از حمله قلبی جلوگیری میکنه. ولی دقیقاً چطور تو بدنمون کار میکنه که رگهامون رو تمیز نگه داره؟ تو این ویدیو میخوام به عمق مباحث علمی برم. در مورد اینکه کی و چطور باید آسپرین مصرف کرد صحبت کنم و آخرین یافته‌های پزشکی رو باهاتون در میون بذارم. پس بیایید شروع کنیم. اول باید بفهمیم آسپرین چیه. آسپرین یه داروی شناخته شده است که معمولاً واسه تسکین درد استفاده میشه. التهاب رو هم کم میکنه. ولی نقش واقعیش تو سلامت قلب و عروق همونجاست. آسپرین یه داروی ضد التهابی غیر استروئیدی محسوب میشه و به خاطر خاصیت رقیق کنندگی خون معروفه. این توانایی که پلاکت ها رو از چسبیدن به هم دور میکنه. این خیلی مهمه. چون که جلوی تشکیل لخته خون رو میگیره. همون لخته‌ای که ممکنه باعث ایجاد انسداد رگ‌ها بشه. حالا بیایید نگاهی بندازیم به اینکه آسپرین چطور میتونه به باز کردن رگ‌ها کمک کنه. وقتی آسپرین میخورید به یه آنزیم به اسم سیکلوکسیژناز حمله میکنه. با مهار این آنزیم تولید ترومبوکسان کاهش پیدا میکنه. ترومبوکسان یه ماده شیمیاییه که پلاکت ها رو تشویق میکنه به هم بچسبن و تشکیل لخته بدن. این کار کمک میکنه تا جریان خون روان بمونه و خطر انسداد رگ‌ها کمتر بشه. میخوام تصور کنید رگ‌هاتون مثل یه شبکه اتوبان هستن. با گذشت زمان کلسترول و مواد دیگه جمع میشن و پلاک هایی درست میکنن که مسیرها رو تنگ میکنه. آسپرین مثل یه کنترل کننده ترافیک عمل میکنه تا خون رو روون نگه داره و جلوی انسداد کامل این پلاک ها رو بگیره. برای سلامت قلب دکترها معمولاً رژیم آسپرین با دوز پایین رو توصیه میکنن. معمولاً حدود 81 میلی گرم در روز که بهش آسپرین بچه میگن. این دوز معمولاً برای فراهم کردن مزایای قلبی عروقی کافیه و در عین حال خطر عوارض جانبی رو هم کم میکنه. نکته مهم اینه که مرتب مصرف بشه. توصیه میشه هر روز توی ساعت مشخص آسپرین بخورید. بعضی تحقیقات میگن که خوردن آسپرین شب هنگام ممکنه سود بیشتری داشته باشه. چون فعالیت پلاکت ها معمولاً صبحها بیشتر میشه. درسته که آسپرین میتونه مفید باشه ولی برای همه مناسب نیست. قبل از شروع مصرف آسپرین حتما با پزشکتون مشورت کنید. مخصوصاً اگه سابقه خونریزی گوارشی یا زخم معده دارید یا داروی رقیق کننده خون مصرف میکنید. آسپرین اغلب به اونهایی توصیه میشه که حمله قلبی یا سکته مغزی داشتن یا اونهایی که چند تا عامل خطر بیماری قلبی عروقی رو دارن. برای کسانی که سابقه بیماری قلبی ندارن، خطراتی مثل خونریزی ممکنه بیشتر از مزایا باشه. بسیاری از متخصصین قلب تاکید میکنن که نقش آسپرین بیشتر تو پیشگیری ثانویه دیده میشه. یعنی برای کسانی که قبلا رویداد قلبی یا بیماری قلبی رو تجربه کردن. برای پیشگیری اولیه تصمیم به استفاده از آسپرین باید شخصی باشه. یعنی بر اساس عوارض ریسک فردی و احتمال عوارض. طبق دستورالعمل‌های جدید که با تحقیقات بروز شده، سازمان‌هایی مثل انجمن قلب آمریکایی و تیم خدمات پیشگیرانه آمریکا توصیه‌هاشون رو تغییر دادن. قبلا آسپرین برای پیشگیری اولیه خیلی توصیه می‌شد. ولی شواهد جدید به خاطر خطر خونریزی احتیاط رو می‌طلبه. این تغییرات اهمیت مشاوره پزشکی شخصی رو برجسته میکنه. یه نکته دیگه هم دارم که بگم. در مواقع حمله قلبی مشکوک، اگه حس کردید خودتون یا کس دیگه‌ای داره حمله قلبی میکنه، مصرف آسپرین میتونه اولین قدم حیاتی باشه، در حالی که منتظر امداد هستید. آسپرین با مهار پلاکت ها عمل میکنه و جلوی تشکیل لخته های بیشتر رو میگیره. توصیه میشه بعضی وقتها یه قرص آسپرین قوی حدود 325 میلی گرم بجوید. چون با جویدن سریعتر به خون میرسه. ولی این جایگزین مشاوره پزشکی حرفه‌ای نیست. پس در چنین شرایطی حتما به دستورات پزشک یا امدادگرها گوش بدید. یه تست خیلی مهم دیگه که دکترها معمولاً انجام میدن، لیپوپروتئین آ هست. این یه نوع پروتئین تو خونه که میتونه باعث تشکیل پلاک در رگ‌ها بشه و منجر به آترواسکلروز یا همون انسداد رگ‌ها بشه. سطح بالای لیپوپروتئین آ به عنوان یه عامل ژنتیکی خطر برای بیماری‌های قلبی عروقی در نظر گرفته میشه. اگرچه درمان مستقیمی برای پایین آوردن سطح لیپوپروتئین آ وجود نداره،
پزشک‌ها ممکنه مصرف آسپرین با دوز پایین رو به عنوان بخشی از یه استراتژی کلی برای مدیریت ریسک قلبی توصیه کنن، به خصوص اگه عوامل خطر دیگه‌ای هم وجود داشته باشه. این رویکرد میتونه احتمال تشکیل لخته رو کاهش بده و سلامت کلی قلب رو بهبود بده. وقتی بحث پیشگیری از انسداد رگ‌ها میاد، هیچ چیزی جای رویکرد پیشگیرانه رو نمیگیره. باید واقعاً این موضوع رو درک کرد. حفظ یه سبک زندگی سالم برای قلب خیلی مهمه. این شامل تغذیه متعادل با میوه‌ها، سبزیجات تازه، غلات کامل و پروتئین‌های کم چرب هست. در حالی که چربی‌های اشباع و شکر رو تا جایی که میشه کم می‌کنیم. فعالیت‌های بدنی منظم مثل پیاده‌روی، دوچرخه سواری یا شنا هم میتونن به حفظ وزن مناسب، کاهش فشار خون و بهبود سطح قند خون کمک کنن. مدیریت پیش دیابتی و دیابت از طریق رژیم غذایی، ورزش و در صورت نیاز دارو درمانی هم اهمیت داره. این تغییرات سبک زندگی اساس کاهش ریسک بیماری‌های قلبی عروقی و حفظ سلامت بلند مدت قلب. پس این یعنی اگه به فکر مصرف آسپرین هستید، قبل از هر کاری حتما با پزشکتون مشورت کنید تا عوامل ریسک فردی شما رو بررسی کنه و تصمیم بگیره که آیا آسپرین برای شما مناسب هست یا نه. یادتون باشه اونچه برای یه نفر مفیده ممکنه برای کس دیگه مناسب نباشه. در نهایت میخوام بگم بله، آسپرین میتونه یه ابزار قدرتمند تو مبارزه با بیماری‌های قلبی عروقی باشه. البته برای شرایط مناسب، مثل اون مواردی که بهشون اشاره کردم. همیشه با پزشکتون صحبت کنید و سوالاتتون رو بپرسید. امیدوارم این مطلب براتون مفید و کاربردی باشه. لطفاً این ویدیو رو با دوستان و خانواده‌تون به اشتراک بذارید و نظراتتون رو زیر ویدیو بنویسید. و مهمتر از همه، روز خوبی داشته باشید.